سلام دوستان، اینجا آرامگاه حافظ، شاعر بزرگ و به نام ایرانی در قرن 8 هجری قمری که شهرت جهانی داره و دیوانش تو همه خونه ها یافت میشه. دوستان، این قسمت سوم از سفرنامه من به شیرازه و از لینک بالا میتونید 2 ویدئوی دیگه من رو در مورد دیگر مکانهای تاریخی و زیبای شیراز ببینید. بلیت بازدید از آرامگاه حافظ نفری 5 تومانه. به خاطر شخصیت معنوی حافظ و ارتباط قویش با خدا، ایرانی‌ها اعتقاد دارند که هر زمانی که نیاز داشته باشن میتونن به دیوان حافظ پناه ببرن و با گرفتن فال جواب خودشون رو از حافظ بگیرن، چرا که حافظ سمبل امیدواری و آرامش هست. اینجا میتونید با پوشیدن لباسهای سنتی شیراز عکس‌های زیبایی رو بگیرید. اینجا هم موزه صنایع دستی آرامگاه حافظ هست.
اینجا هم کافی شاپ سنتی آرامگاه حافظه. اینم نمونه از سوغاتی های خوشمزه شیراز. دوستان ممنونم که با لایک و سابسکرایب و کامنت منو حمایت میکنید و واقعا به من انگیزه میده که ویدیوهای بیشتری درست کنم.